دوستای عزیزم سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز توی یکی از روزای گرم تابستون 1405 اومدیم مجتمع تجاری کوروش، یکی از معروفترین و شلوغترین مراکز خرید غرب تهران که کنار بزرگراه ستاری قرار گرفته و سالهاست یکی از پاتوق‌های اصلی جوونا و خانواده هاست. شاید این روزا با این همه گرونی و بالا رفتن هزینه‌های زندگی خرید کردن برای خیلیا مثل قبل راحت نباشه و قدرت خرید خیلی از مردم کمتر شده باشه. اما با این حال کوروش هنوز هم یکی از جاهاییه که خیلیا برای تفریح، کافه گردی، سینما، غذا خوردن یا حتی فقط چند ساعت قدم زدن و عوض کردن حال و هوای خودشون انتخابش میکنن. توی این ویدیو قراره با هم طبقات مختلف کوروش رو بگردیم، یه نگاهی به فروشگاه‌ها، فودکورت و فضای این مجموعه بندازیم و ببینیم حال و هوای یکی از معروفترین مراکز خرید تهران توی این روزای داغ تابستون چطوریه. چیزی که همیشه توی کوروش جلب توجه میکنه تنوع آدم هاست، از خانواده هایی که برای تفریح اومدن گرفته تا دخترها و پسرای جوانی که با استایلای مختلف دور هم جمع شدن و آخر هفتهشون رو اینجا میگذرونن. این ویدیو قرار نیست فقط درباره خرید باشه، بیشتر میخوایم حال و هوای واقعی یکی از شلوغ‌ترین مراکز خرید تهران رو ببینیم و با هم یک گشت حسابی توی کوروش بزنیم. خب دیگه بیشتر از این معطلتون نمی کنم، بریم ببینیم امروز توی مجتمع کوروش چه خبره.